سلام، به چنل عجایب شهر خوش اومدین. توی این ویدیو قراره به چند تا حقیقت شگفت انگیز درباره بدن انسان بپردازیم. بدن انسان یکی از پیچیده ترین و عجیب ترین سیستم های زنده است که تا الان مورد مطالعه و بررسی قرار گرفته. شماره 1. بدن انسان حاوی حدود 75 تریلیون سلول هست که هر کدوم از اونها حاوی 200,000 ژن می باشه. شماره 2. کوچکترین عضو بدن انسان استخوان‌های گوشی که به اندازه چند میلیمتر مربع است و داخل گوش قرار داره. شماره 3. قلب در داخل بدن حدود 100,000 بار ضربه میزند. به این معنی که در هر دقیقه 60 تا 100 بار میتپد. بسته به شرایط فیزیولوژیکی و فعالیت بدنی شما دارد. 4. اندازه قلب انسان با دست راستش برابره. این به این معناست که اگر دستتون رو روی قفسه سینه‌تون قرار بدین، قلب شما نیز به همون اندازه است. وزن اون حدود 250 الی 300 گرم است که به طور کلی به جنسیت، سن، اندازه بدن و سلامتی ربط داره. شماره 5. چشم انسان قادر به تشخیص تفاوت بین 10 میلیون رنگ است. شماره 6. شما در هر دقیقه حدود 40,000 تا 70,000 سلول از دست میدید. اما نگران نباشید، بدن شما هر روز بیش از 300 میلیون سلول جدید تولید میکنه. شماره 7. پوست انسان بزرگترین عضو بدنه و حدود 2 متر مربع سطح داره. شماره 8. مغز انسان بیش از 100 تریلیون ارتباط عصبی داره و در هر ثانیه 1000 تریلیون پردازش انجام میده. همچنین مغز انسان تنها 2% وزن کل بدن رو تشکیل میده، اما بیشترین مصرف انرژی بدن رو داره. شماره 9. بیشتر از 90% از سلولایی که در بدن انسان وجود داره قبل از تولد تشکیل شده، یعنی در دوران جنینی در شکم مادر. شماره 10. استخوان‌های بدن انسان حدود 206 تا هست و بلندترین استخوان بدن استخوان ران هست. ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره. کدوم یکی از این موردا براتون جالب تر بود؟ حتما تو کامنت ها بهم بگین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.